اگه واقعا بره پاکستان چی؟ من که باهاش حرف زدم، ببینیم چی کار میکنه. منتظر میمونیم. باهاش حرف زدین نه؟ خب باشه. در ضمن چطوری میخواد بره؟ بلیتو من باید براش بخرم. نمیتونه بره. من میتونم برم سفارت. خودشون منو برمیگردونن. مریم خواهش میکنم عمه، دیگه مانع من نشی. باشه، مانع نمیشم، میذارم که بری، اما تو نه. این از اینجا، این همین الان از اینجا میری، همین الان. چتون شده مامان؟ این چه حرفیه که میزنی؟ همین لحظه خونه رو ترک میکنی. بهت دستور میدم، چون من دخترم و واسه اینجا نیاوردم که آواره کوچه و خیابون بشه و بدبخت بشه. اگه تو همین لحظه خونه رو ترک نکردی، همین لحظه، پس من دست اینو میگیرم و میرم و یه جایی برای موندن پیدا میکنم. نه مامان لطفا خواهش میکنم. شما چتون شده؟ این چه حرفیه که میزنی؟ من خونه رو ول کنم و برم؟ خودتون میدونید بدون شما بمیر، ولی از این خونه برو بیرون. مامان شما چتون شده؟ تا به امروز شما اینجوری با هم حرف نزدی. احمد، گفتم از اینجا برو بیرون. احمد، از اینجا برو، دیگه اینجا نبینمت. باشه خیلی خب باشه، اشتباه از من بود. من عذر میخوام. منو ببخشید. شما خودتون فکر کنید من کجا برم، کجا بمونم، چی کار کنم؟ من به جز این خونه جای دیگه ای رو ندارم. ماما منو ببخشید، من اشتباه کردم. ماما از من عذرخواهی نکن، از من نه. در حق این ظلم کردی، در حق این باید از این عذرخواهی کنی. مریم منو ببخش، اشتباه خیلی بزرگی کردم. من اشتباهمو درک میکنم، دیگه هیچ وقت همچین کاری نمیکنم. خودت میدونی که چقدر دوستت دارم. نه لطفا منو از خودت جدا نکن. تو هر مجازاتی میخوای من براش حاضرم، ولی منو از خودت جدا نکن. ببین من بهت التماس میکنم و عذر میخوام. احمد داری چی کار میکنی؟ نه خیر، من التماس میکنم چون واقعا اشتباه کردم. لطفا منو ببخش، لطفا. من در حقت بد کردم، لطفا منو ترک نکنن. نرو، خواهش میکنم، التماس میکنم مریم، لطفا منو ترک نکنن. نرو لطفا مریم، منو ببخش، دیگه اشتباه نمیکنم مریم. کانال ما رو سابسکرایب کنید. حمایت شما به ما روحیه میده.